السلام علیکم داملا حاجی مرزا. من به شما یک سوال دارم. چرا سوره توبه در قرآن شریف بسم الله ندارد؟ التماس اگر یگان حدیث باشد بگویید. من این سوال چند بار جواب گفتگی هستم که سوره توبه در قرآن به بسم الله آمدگی هست. یعنی هر یک آغاز سوره با بسم الله الرحمن الرحیم شروع می شود مگر سوره توبه. سوره توبه این بسم الله الرحمن الرحیم ندارد. سببش در تفسیرها میگوید حضرت عثمان رضی الله عنه گفتند این دوام سوره انفال است، یعنی پیش از سوره توبه سوره انفال است. حضرت عثمان گفتند که با آن سبب بسم الله ندارد که دوام سوره انفال است. و ابن عباس باشد از حضرت علی پرسیدند یا علی چرا سوره توبه بسم الله الرحمن الرحیم ندارد؟ حضرت علی چی گفتند؟ گفتند بسم الله امان است. این سوره باشد از حکم شمشیر سر می شود. از این خاطر در اول این بسم الله آمدگی نیست. یعنی این سوره توبه سوره هست که براءت من الله افتتاح می شود. یعنی خداوند بیزاری می کند از منافقان و از مشرکان. وقتی بیزاری خداوند که از مشرک و از منافق و از کافر و از عهدنامه‌ای که اونها کرده بودند وقتی که شروع شد، از این خاطر یعنی سوره‌ای که همش عذاب الهی است در اول او بسم الله دیگر کتابت نشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یک گروه مخلصان اشدی شما هستیم. ما از شما خواهش میکنیم که یک نماز جمعه را درباره علی شیر خدا نقل میکردید. یک سوال دیگری دارم. ما بین عصر و شام قضای امروزه را خواندن جایز است یا نه؟ همین را میفهماندید. ما از شما خواهش داریم که دعا میدادید. یعنی بین عصر و شام چی قضای امروزه باشد چی قضای پیشینه باشد جایز است خواندن. یعنی بین عصر و شام در مذهب ما و شما فقط خواندن تحیه مسجد، خواندن شکر وضو، یعنی نمازهای نافله در حق پدر و مادر و دیگر نمازهایی که نافله هستند اونها را خواندنش کراهیت دارد. لیکن نماز قضا این حکمش واجب است. زین خاطر در شرح الوقایه که شرح مختصر است در شرح اینم آمد است که شما نماز قضا را بین عصر و شام خوانید، هیچ گناهی ندارد. و قصه علی شیر خدا را خدا خواسته باشد بعد همین انجام دادن موعظه بین زنها و مردها را از چهار یارها سر میکنیم، چه از ابوبکر، چه از عمر، چه از عثمان، چه از علی. انشاءالله به سمع شما این حکایه های شیرین اینها را میرسونم. السلام علیکم حاجی مرزای محترم. خدا یار و یاورتان باد. من یکی از مخلصان اشدی شما هستم. بفرمایید بر شما یک سؤالی دارم. در وقت نماز خواندن التحیات را خوانده تمام میکنند و اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله چلیک راستش را میبردارند. این چه معنا دارد و از کدام مذهب است؟ این به ما مختصرا فهمانده دهید. این مذهب ابو حنیفه است. یعنی برداشتن انگشت در حالت التحیات را خواندن این مذهب ما و شماست. مذهب جمیع جمهور است. در مذهب در آمدن برداشتن انگشت هیچ اختلافی نیست. فقط اختلافش بعضی ها مشت میکنند، بعضی ها حرکت میدهند. هر گونه آمده است. لیکن در فقه الاسلام و ادلته که از چهار مذهب گپ میزند نزد من هست این فتوا. میگوید که ابو حنیفه نه مشت میکردن نه حرکت میدادند، بلکه همون پنجه خود بالای زانو میگذاشتند، اشهد ان لا اله الا الله گفتند، میبرداشتند انگشت و میپرتافتند. یعنی به مشت کردن و به حرکت دادن.
خود ابو حنیفه، حتی در مسند ابو حنیفه هم این آمدگی هست. این حدیث پیغمبر است. این هیچ کدام ما این کار کردن نمیتوانیم. یعنی کسی میبردارد برداشتن گیرد، کسی نمیبردارد خلل در میبردادگی یعنی پیدا نکند. نگوید که این عملی تو عملی نادرست است، بلکه وقتی این گپ گفتند شما گناهگار میشین، زیرا این سنت پیغمبر است. این چیزی نو نیست، فقط شما نو شنیدید. اینا در کتابها درج شدگی هستند. السلام علیکم داملا حاجی میرزا، به سوال من جواب گویید. کلبسه را خوری نماز را بخوانید درست است. اگر حلال باشد درست است، اگر حرام باشد نماز تو چی هست؟ در نزد خداوند نماز هست که هیچ ثواب در او وجود ندارد. امروز حسیب ها برآمد است. همون کلبسه ای که میگن همون حسیب است. همون حسیب هایی که برآمد است امروز در همون مقاوه هاشون نویساندگی هست که حلال. مادامی که همون حلال که نویسانده شده است همونها حلال هستند، شما می توانید که از اونها استفاده کنید. و دیگر مقاوه های هستند که از طرف دولت های کانادا آمدگی است، امریکا آمدگی است، از برزیل آمدگی است. انا اونها در مقاوهشون حلال نویسانده نشده است. از این خاطر اونها را خوردن شما حرام است. وقتی اونها را خوردین شما در نزد خداوند حرامخور به حساب می روین، گناهگار میشین. در عبادتاتون البته خلل پیدا می شود. چگونه که حضرت مولوی میگوید تا ای صوفی که در بر میکنی دلق کن اول احتیاط از پاکی حلق. اگر حلق کسی آلوده باشد کجا در معرفت پالوده باشد. اگر کسی که حرامخور باشد، کسی که حلق او از حلال خالی نباشد، وای خدا را چگونه میشناسد؟ در دل وای محبت خدا و ترس خدا جایگیر نمی شود. در شکم به که وای لقمه حرام میخورد. همه وقت شما از این خوراکی ها با احتیاط باشین. وقتی میخرین نگاه کنین که در حلال نویسانده شده باشد، مرحمت برای شما حلال. حرام باشد نخرید که گناهگار میشه. اینجا یک برادر شعر نویسانده است در باب زن و از ما التماس کردن که در موضوع زن داخل کنید. انشاءالله اگر بینیم که علاجش باشد جوگیر میکنیم. السلام علیکم داملای محترم، از شما خواهش میکنم که به سوال من جواب گردانید. با کرته آستین کلته یا اینکه فوتبالکه نماز خواندن درست است؟ یعنی اگر کرته که آستین نداشته باشد یا فوتبالکه باشد، نزد مذهب ابو حنیفه کراهیت دارد. یعنی با آستین کلته نماز خواندن کراهیت آمدگی هست. حتی در حدیث های عایشه صدیقه روایت میکند، یعنی کان کم رسول الله صلی الله علیه و سلم الی الرسل. این حدیث هم آمده است که بود آستین پیغمبری خدا تا بند دستش، یعنی تا بند دست آستین پیغمبری خدا پوشیده بود است. یعنی آستین کلته هم پیغمبری خدا داشتند. یعنی اگرچه نزد مذهب ابو حنیفه کراهیت داشته باشد، نزد مذهب جمهور باک ندارد. از این خاطر یعنی با کراهیت نماز شما درست می شود. کراهیت معنای او را ندارد که نماز شما فاسد شد، بلکه معنای این را دارد که از ثواب او کم می شود. از این خاطر مادامی که اگر ضرورت باشد باک ندارد، لیکن بی ضرورت باشد کرته های آستین کلته داشته باشین، از اختلاف و گپ زیاد پیدا شدن همون کرته آستین دراز پوش نماز خوانید. لیکن ضرورت باشد باک ندارد. السلام علیکم داملای محترم، سلامتی شما را از درگاه الهی طلبگارم و چنین خواهش دارم که 2 مصرع رباعی خواجه حافظ را تحلیل می‌کردید. من طفلم و بیگناه مرا می‌سوزند، ای وای به تو که پیری و پرگناهی. یعنی من طفلم و بیگناه مرا می‌سوزند. شاید حضرت در اینجا خودش یادآوری کرده باشد که من مثال اینقدر از غلط و از عصیان چقدر احتراز میکنم، یعنی چقدر پاکیزه هستم، چقدر ترس خدا دارم، باز بزن این چیکار میکنم، باز از خدا میترسم که شاید که همین پرهیز من، تقوای من در نزد خداوند قبول نشده باشد.
لیکن وای بر حال تو که تو پیر هستی و باز از خدا نمیترسی. یعنی پیر شاید که همه مردم در نظر داشته باشد، شاید که ای مردم شما اینقدر آلوده عصیان هستین، اینقدر گناه میکنین میگردین، وای به حال شما که جزای شما در نزد خدا چی باشد. باز دیگر معناها هم دارد، لیکن همینش فکر میکنم کفایت کننده است. اگر لازم باشد مرحمت بیا، من اونقدر تحلیل شعر پره تحلیل کردن میتوانم. داملای شیرین سخن، من از شما خواهش دارم که سوال مرا با پررگی جواب گردانید. بر من گفتند که نامت را عوض کن، این نام تو خوب نیست، نام تو جمشید است. داملا چی گفتنی هستی؟ من نامم را عوض کنم یعنی میفهم عوض کنید. جمشید کسی هست که 400 سال پادشاهی کردن، دعوای خدایی کردن و کافر بود. انسان مسلمان باید نامش به نام کافر مانند نباشد. از این خاطر بهترین صورتش پیغمبر گفت است نام مرد یا عبدالله باشد یا عبدالرحمن باشد. از همین نامها بهترینش اختیار کنین، برای شما پسند است. شرط نیست که در حجت ها تغییر دهین. باز برای شما میگویم اعلان کن که نام من عبدالرحمن است، فردای قیامت خداوند با همین نام تو را صدا میدهد. جمشید کافر بود. پیغمبر خدا وقتی که مبعوث به پیغمبری شدن، زمان آمدن صحابه ها نامهای دیگرگون داشتند. همون کسانی که مسلمان می شدن نامهای اونها چی نامهای قبیح بود، همون تغییر داد پیغمبر، تمام نامها را عوض کرد. السلام علیکم داملای شیرین زبان، اکای حاجی مرزا. من استقامت کننده ناحیه مؤمن آباد می باشم و به شما چنان اعتقاد دارم که کسیته های شما را دسترس نموده گوش میکنم. آیا درست است که سفیدی را یعنی شیر و دوغ را در شام از خانه نمیبرارید؟ اکای حاجی مرزا التماس دارم که من را در این روز سید از تحت دل دعای نیک دهید و شما عمر دراز و موفقیت آرزو دارم. با احترام مخلص دائمی شما از ناحیه مؤمن آباد. خدای مهربان شما را عمر دراز دهد و اخلاص شما را باز هم زیاده بگرداند و شما را خدای مهربان به راه راست هدایت کند. آمین یا رب العالمین. و این دوغ و شیر و چیزی نباشد. وقتی خاندان شما آمدن، همسایه یا کسی که حاجتمند هست، چی شام است، چی خفتن است، چی پیشین است، شما رد نکنید. همه حالت ده. وقتی که یک برادر حاجتمند نزد شما می آید، کار کنید که حاجت وی برآورید. کار کنید که اگر نباشد همون دوغ است، شیر است، نباشد هم با گپ خوب، با معامله خوب باید جواب گردانید. نگوید که بعد شام است. اینها گپ همون زنها هست. این فتواهای همون دروغ و همون بگیم سفسطه و خرافات های دوره پیش است. از این خاطر سفیدی هست، سیاهی هست، چگونه ایش که نباشد. وقتی خاندان تو می آید، همسایه تو، کاری که حاجت وی برآورد. اینا دروغ هستند. السلام علیکم حضرت حاجی مرزا. بعد از سلام این که با این سوال من جواب درست دهید. من استقامت کننده ناحیه مؤمن آباد می باشم و کسیته های شما را برده گوش میکنیم و شکر خدا میکنیم که چنین پیشوا داریم. براستی گپ به شما افتخار داریم. آیا این درست است که نان زنی به شوهر که در اصل شوهر من فوتیده است خوردن جایز نیست و نمازهای خوانده من را خداوند به درگاهش قبول نمیکند و آن چیزی که من خیر میکنم خداوند قبول نمیکند؟ با احترام صمیمی مخلص دائمی شما از ناحیه مؤمن آباد. برادر عزیز، اگر همین زنی که شوهر ندارد و فرزندها دارد و اینها اگر احتیاجمند باشند و اینها با صدقات دهند، صدقات اینها را خدا قبول نمیکند، بلکه اینها در صدقات دادگیشان در نزد خدا عاصی و گناهکار میشوند. کفا بالمرء اثما ان یضعها من یقود، پیغمبر گفته است. از روی گناه برای شما ای امت مسلمان همین بسنده هست که
آن چیزی که از رزق روزی کودک‌های شماست و به دیگرها می‌دهید. همین از روی گناه گفت پیغمبر برای شما بسنده است. همین گناه بسنده است که شما را خدا عذاب کند، که اگر آن چیزی که برای فرزند تو احتیاج به او دارد، خوراکی که فرزند تو به او احتیاج دارد، تو باید باز گرفته به مردم تقدیم میکنی. البته کدام زنی به شوهری که یا کدام زنی شوهرداری که اگر از قوت خود زیاد خیر احسان میکند و در غضب خدا گرفتار میشود، این در نزد خدا هیچ قدر و قیمتی ندارد. زیرا خدا خود در قرآن میگوید لا یکلف الله نفسا الا وسعها، من بنده خودم را تکلیف نمیدهم از قوتش زیاد، از قوت زیاد دیگر از بندم تکلیف ندارم. حتی شما اگر همون نان و آبی که در خانه دارین بسنده فرزندهاتون باشد، همراه همونها خورید، این به منزله هست که شما یک دیه را نان دادین. شما صدها آدم چیکار کردین؟ خوراک دادین. وقتی اگر یک کودکی تو از دسترخوان تو سیر میکند، این است عقیده اسلام، این است غمخواری اسلام برای آدمهای فقرا و برای آدمهای غریب. لیکن اگر دستی رسا داشته باشد، شرایطهای خوب داشته باشد، اگر یاردم کند باکی ندارد بلکه ثواب میگیرد. و نمازهای اینا چرا خدا قبول نمیکند؟ این مسئول است، شوهرت میمرد، فرزندت میمرد، خودت در حالت وزن هستی، نماز خوان. با مردن شوهر و مردن فرزند نماز از گردن آدم ساقط نمی شود. یا معنای او را ندارد که خدا تو را غضب کرده باشد و نماز تو را خدا قبول نمی کند. نه، بلکه نماز خواندن گیر، نماز خدا قبول می کند. لیکن در دادن خیر احسان اولا از خودت، از فرزندهایت، از خویش قومیتت سر کن، بعد بیرون در مرحمت خیر احسان کن. السلام علیکم داملای عزیز. سوال: دختری را نقض میبینم و در فاتحه هم میباشد. او را گفتم که ستر عورت پوشو، به شخصان بیگانه و خویش و تبارت غیر از اکه و دادرت سلام نکن. آیا من حق دارم با این؟ با سوال پره جواب دهید. البته حق داری برادر عزیز. اگر خدا کند تمام مردها را چنین غیرت اسلامی نصیب بگرداند که کار کنند که در عائله خودش سخن خودش گذر کند، بگذراند. البته وی بغیر اکه و دادر و همون آدمهای نزدیک محرم خودش دیگر حق ندارد دست شوی مثال دراز کند، به همسایه سلام کند، با همسینفش سلام کند، با یک شناسش سلام کند. این حق ندارد. وی شما پره حق دارین که بالای زن خودتان رئیسی کنین، بالای زن خودتان حکمرانی کنین. دارین این حق، البته به البته. السلام علیکم داملای بی نهایت مهربان و داملای عزیز. خواهر من با من قهری شد برای آن که من نگذاشتم که او فتح پوشد. باز عقیده دارد که از حضرت امیرجان با این لباسش دعا میگیرد. آیا این عقیده حقیقت دارد؟ خواهر تو وقتی همراه تو قهری می شود، وقتی که تو برادر اسلامی هستی، تو غمخوار قرآن و غمخوار مسلمان ها هستی، وقتی بر خواهر خود میگویی که فتح نپوش زیرا فتح لباس مسلمان نیست، وی باز به تو قهری می شود. وی تصور کند وی خواهر که وی با خدا قهری شده است، زیرا که این فتح پوشیدن و برادر وقتی حکم میکند که تو فتح نپوش، این حکم قرآن است، این حکم حدیث های پیغمبر خداست. وی با تو قهری نکرده است، وی با خدا قهری کرده است، وی با پیغمبر خدا قهری کرده است. لیکن خوش به حال تو واری برادر که این چنین غیرت داره که خواهر خدا از پوشیدن فتح من میکنی. این خواهر باز گفته است مادامی که تو قهری هم که باشی، من از حضرت امیرجان رفته دعا میگیرم.
قسم به خدا حضرت امیرجان، ما خاک پای حضرت امیرجان نمیشویم. حضرت امیرجان چنان عالم، چنان فیلسوف بودن که اونها بیزار بودن از این زنهایی که فتح پوش بودن. اونها بیزار بودن. وقتی این خواهری که با فتح نزد حضرت امیرجان می رود، من باور کن از جانب حضرت امیرجان دعای او را به تو میگویم و میگوید ای خواهر، وقتی تو با این لباسی که خدا نخواست، پیغمبر نخواست، نزد من آمدی، خدا تو را سیاه بخت کند. این دعای حضرت امیرجان است. خدای مهربان میگوید، دعا میکند حضرت امیرجان که اصلا تو را فرزند سالم نصیب نگرداند. ای بدبخت، تیزتر از نزد من گم شو. این دعای حضرت امیرجان است. زیرا من پیرو قرآن هستم، من پیرو حدیث های پیغمبر خدا هستم، من پیرو دین یهود نیستم، من پیرو تقلیدهای زنهای غرب نیستم، من مسلمان هستم. من از دیدن این منظره ناخوش می شوم، غضبناک می شوم. خداوند تو را هیچگاه به تخت و به بخت نرساند. این دعای حضرت امیرجان است. خواهری که اگر این چنین عقیده داشته باشد. خواهرای عزیز و برادرای مهربان، ما و شما الحمدلله مسلمان هستیم. چگونه ای که امروز داعی های بدبخت روسیه، داعی ها، دعوت کننده های از خدا بیخبر، وقتی خواهرهای ما و شما را مبدل به فتح پوشیدن کردند، مبدل با سری لوچ کردند، مبدل به گردنهای لوچ کردند، ما و شما چرا دعوت نکنیم؟ چرا ما و شما خاموش ایستیم؟ چرا اونها غیرت پیدا کردند که این احوال بالای زن مسلمان پیدا کردند؟ چرا ما غیرت نکنیم؟ چرا نگذاریم که دختری ما فتح نپوشد؟ چرا دهانهای ما و شما پوشیده باشد؟ با تمام قوه باید مبارزه بردن در کار، چگونه ای که اونها مبارزه برده ایستادند. او روز اگر تماشا کرده باشیم، رئیس جمهور با جوانها برآمد داشت. فکر میکنم همه تماشا کردید، من هم تماشا کردم. رئیس جمهور گفت، وقتی سوال از جانب دختر تاجیک کولابی شد، گفت دوست می‌دارم که دختری کولابی چکن داشته باشد و داکه در سر داشته باشد. اینا همه شما شنیدین. وقتی ما و شما زن گرفتیم، اونها چکن داشتند، اونها لطه های بالای سر پوشیده داشتند، اونها را کسی نمیدید. امروز چی شد که این جوانها اینقدر دیوس شدند؟ در پهلو زن با فتح، نیمی بدن برهنه، پسهای پشت برهنه، آستینها کلته، در پهلوی دستی او را قپیده است. تو روس نیستی، تو یهودی نیستی، تو انگلیچن و فرانسوز نیستی، تو مسلمان هستی. ما باید به زنهای غرب تقلید نکنیم. از غرب مرحمت یاد گیریم، کامپیوتر را یاد بگیریم. چگونه ای که پیشرفتی در ترقیات ها کردن، مرحمت در اینش تقلید کنیم، لیکن در لباس اونها تقلید نکنیم. خواهرای عزیز، پوشیدن لباس قیمت من نیست، پس پرده نشستن من نیست. اسلام نمیگوید پس پرده نشین، اسلام نمیگوید که متریال قیمت نپوش، بلکه بپوش، لکن آستیندار باشد، لکن پیش برش بسته باشد. این است لباس مسلمان. آیا همین قیچی را گرفتن، همین آستین را کلزه کردن کار کین است؟ ببینید دیگر زنها خدا برکت شانتیت در شهر وقتی میبینی چی زینت زیبا دارند. اونها نمیتوانند، میتوانند، لیکن ایمان و خدا ترسی و برادرهای مسلمان و پدرهای مسلمان دارند. معلوم میشود که اون خانه خانه با ترتیب بوده است، اون خانه خانه بوده است که اونجا قرآن حکمران بوده است. وقتی که این زنها از آغاز زندگی به این بی‌حیایی، به این بی‌شرمی، به این بی‌اهمیتی، وقتی که آغاز زندگی میکنند، از اینها چگونه مادر اساسی پیدا می شود.
از اینا چگونه فرزندهای سالم و صالح پیدا می شود؟ کی پیدا می شود؟ خدا رحمت کند حضرت محمد اقبال لاهوری را میگوید فطرتی تو جذبه دارد بلند. زنها را میگوید. این پیغمبر خدا میگوید لا تضربوا اماء الله. امروز خواهرای ما و شما این قدر قیمت خدا گم کردند. پیغمبر میگوید لا تضربوا اماء الله. این مردها هوشیار باشین کنیزک های خدا را نزنین. زنها را خدا کنیزک گفته. کنیزک من هستیم. این دنیاکم النساء. پیغمبر میگوید بهترین آن چیزی که من از دنیا دوست می‌دارم این زن است. چه قدر داری، چه منزلت داری. صد افسوس که امروز منزلتی خطا، قدری خطا تو گم کردی. فکر میکنی که همون سری لوچ و گردن لوچ زینت توست. نه، زینت تو نیست. حضرت محمد اقبال لاهوری میگوید فطرتی تو جذبه دارد بلند، چشم و هوش از اسوه زهرا مبند. ای خواهر عزیز میگوید تو میگن نظر به فاطمه کن، نظر به عایشه کن، نظر به ام گلسوم کن، به اینها نظر کن. از اونها میگه حیات یاد بگیر، از اونها شرم و حیا را یاد بگیر. برای چی؟ برای چی از اونها یاد بگیر؟ تا حسین شاخ تو بار آورد، تا حسین شاخ تو بار آورد، موسمی پیشین به گلزار آورد. حضرت میگوید برای آن تو پیرو فاطمه شو، برای آن پیرو عایشه شو که مثل فاطمه حسین تو به دنیا بیاری، مثل فاطمه تو حسن به دنیا بیاری. وقتی تو پیرو فاطمه نمیشی، پیرو عایشه نمیشوی، از کجا از تو حسن پیدا میشود؟ از کجا بر تو حسین پیدا میشود؟ از این خاطر خوش به حالت برادر عزیز، هر کدام مسلمان ها، همه شما برادرها، با یک گوش کردن امر معروف و 5 وقت نمازی که شما در یک روز خواندین، در این حالت شما فکر نکنید که تمام ذمه اسلام از گردن شما برداشته شد، بلکه این وظیفه همه شماست. در خاندان کار کنین تا حد امکان. چگونه ای که امروز مردم غرب حرکت دارد، ما و شما را از راه بیراه کرد، ما و شما هم حرکت کنیم که فرزندها را اسلامی کنیم، فرزندها را نمازخوان کنیم، فرزندها را با ستر با حیا کنیم. این از وظیفه هر یک مسلمان. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اکای حاجی مرزا، من از شما خواهش دارم که با این سوال من جواب دهید. دختری را مرد بیگانه با گپ زدن، یعنی سویدنی دعوت کند، حکم او در اسلام چگونه است؟ در آخر داملا طلب میکنم که این نمازهای مرا خداوند به درگاهش قبول کند. این کسانی که زنهای بیگانه را به ملاقات دعوت میکنند و با آنها صحبت میکنند، آنها اگرچند که با یکدیگر نزدیک هم که نشوند، پیغمبر خدا گفتند العینان تزنیان و زناهما النظر. چشمها هم زنا میکنند گفت پیغمبر، و زنای چشم این نگاه کردنی خیلی با خرسندی به سوی یک زن بیگانه است. وقتی وی ملاقات دعوت میکند، با او با چشمهای خود به سوی این زن نگاه میکند و این زن با سوی این مرد نگاه میکند، دست دراز میکنند، با یکدیگر سلام میکنند. اینها همچنان در نزد خداوند تصور کنند که زناکار نویسانده میشوند. اینها حق ندارند. تا اگر چگونه یک پیغمبر خدا میگه النکاح سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی، نکاح سنت من است، کسی اگر از نکاح من رو میگرداند وی از امت من نیست. اگر خواهش داری همان دختری که با او ملاقات میکنی به نیت ملاقات کن که وی تو میگرفتگی باشی،
یعنی اسلام اجازت میدهد که همان زنی را که شما میخواهید که در نکاح خود درآوریم و با همراهی او صحبت جداگانه داشته باشیم، یعنی با او روپرو شویم، نه به سلام، بلکه با او مصلحت کنیم، راز دل یکدیگر را گوییم. اگر معقول شوین مرحمت، معقول نشوین وای راهش جدا، راه تو جدا هست. السلام علیکم داولا، من یک خواهر اسلامی شما، آیا شب نکاح ما می توانیم که همراه دوگانه هایم رقص و بازی کنیم در خانه بین خودمان؟ یعنی خواهر اسلامی سوال کردند که شبی که نکاح می شود آیا ما می توانیم که بین خود رقص و بازی کنیم، دف زنی کنیم؟ پیغمبر خدا چی می گوید؟ اعلنوا النکاح وجعلوه فی المسجد واضربوا علیه بالدفوف. بالدفوف، این حدیث ترمذی بوده است. پیغمبر خدا گفتند شما نکاح ها را آشکار کنید، یعنی نکاح های شما چنان نکاح باشد که آشکار باشد، تمام محله درکدار شوند که در این خانه نکاح است. با دف ها گفت پیغمبر، دف زنید، در همون شب نکاح دف زنید دخترها. و نکاح ها را پیغمبر خدا گفتند که شما در مسجد انجام دهید. چه توصیه خوبی کردن پیغمبر. امروز ما و شما هم اداره زکس داریم، می روند جوانای ما و شما همون شیشه ها را کشاده میکنند، خب همون خده های هستند میبردارند. به مراد چی؟ به مراد که همین خواهر و همین جوان زندگی خوب بینن. نه، زندگی تو بدبختانه هست، زندگی تو افلاس زندگی هست، زندگی تو آغاز از چیز حرام شد. اون قدحی که تو در دست داری و قدح در قعر نیشی سری تو خداوند باید جای میکنه. پیغمبر خدا میگوید شما در مسجد نکاح کنید. مسجد، وقتی مسجد که آمد اینجا یک توده دخترها که جمع شد، داملا چیزی میگوید که تمام آنها گوش میاندازند که نکاح چی ماهیت دارد، عاقبت نکاح چی هست. لیکن این خواهر حق دارد که همراه دوگانه های خود دف زنند، رقص کنند، بازی کنند بین خود. مرحمت اجازت است. لیکن از همه شما خواهش میکنم برادرای عزیز و کسانی که نکاح کننده هستند، در وقتی که دو جوان شما نکاح میکنید اونها را پرسان کنید که نماز میخوانند یا نه. از نماز اونها بپرسید که نمازخوان هستند یا نمازخوان نیستند. و بسیاری جوانها امروز یک خرافات دیگر هم جا دادند، در پایها همون توفلی هاشون بالای کرپچه رفته می نشینند. این چی معنا دارد؟ تو را ایمانت ضعیف است برادر عزیز. اگر ایمانت ضعیف نباشد تو از اون توفلی و از اون کفشی که در پا داری چرا می ترسی؟ وای با عقیده تو این است که اگر وای تو بدر کنی تو سیاه‌بخت می شوی. نه، برعکس تو نیکبخت می شوی. تو یگانه تمام اخلاص وجود تا به سوی خدا روان کن. از دست هیچ کس هیچ چیز نمی آید. توفلی ها را بدر کن، در بیرون بگذار و به حضور نشین. خوراک و آبی که میارن نمیخورم. چرا نمیخوری؟ خور از چیزی که هست در پیشت. چیزی میارن خور، همه برای تو حلال است. این خرافات هایی هست که در مینه سر ما و شما جای کردن. نخور. برای چی؟ شاید که همین یگان سحر کردگی باشد. تو بدبخت هستی آخر. ملا میخورد، تمام آدم های همون داخل خوردن، سحر اونها را تاثیر نکرد، فقط تو را تاثیر میکند. و در بین بسیار کمبودی های هست، مثل تغپولی. تغپولی چی است؟ وقتی اگر شما رو پرو نکاح کنین دیگر تقه در اینجا لازم نمی شود. رو پرو نکاح کنین تا که صدای زن مرد شنود و صدای مرد زن شنود. این از قاعده نکاح. باز یک خراجات کمتر می شود. این بد است.
یا سرجلب روان میکنین، بیاین بسش کنین آخه. همین شرط است که همین یک برادر را پوست کنین، تمام آن چیزی که دارد همش تله و تاراج کنین. بالای کرپه یک مردکی دیگر شیشتگی است، با کرپه را میپرورد، با وی هم پول دادن در کار. همین رحم است، همین انصاف است. یا در قدیرها یک توده جوانهای اوباش جمع میشوند، ما را شهتاز ده. همه این باور کنین در غصب داخل میشه، همه این غارت است. وی نمیخواهد. کی میخواهد که تقه پولی دهد؟ کی میخواهد سرجلب دهد؟ هیچ کس نمیخواهد. باز خطی همون شرطنامه میکنید 10 سوم و 20 سوم، تو 10 سوم و 40 سوم. اینا باور کنین اینها مصیبتن، اینها خنده نیستن. اینا مصیبتن در دین ما و شما. همه میخندد به حال ما و شما. یک باره کمبغل شدیم، نادار شدیم، گدا شدیم. از یک مرد بیچاره خدا رحمتش کند میگوید دعام بده 60-70 از روسیه رفته است. در 60 در 70 روسیه کارکنی میرود. همین انصاف است. یه غم یک دیگر خرید. یا وقتی یک توده جمع میشه در همون شب نکاح، مادری و از اپایی و از یک سوزن دیگر در دست باز میدراید، پیشوی برکشاده، وقتی سر خم میکند تا وجود همه وجودش میتابد، یک سوزن در پشت همون بچه زده است. این چی معنا دارد؟ اینش از همه در گناه بدبخترین است. قسم به خدا اگر این همین عملهای تکرار کردم، همینها اگر در همون شب نکاح صورت گیرد، نکاح واقع نمیشود، نکاح درست نمیشود. بعد این نکاح اینقدر عملهای شرکانه و عملهای فاسد وقتی که شما جاری میکنین، این نکاح شما دیگر چی است؟ وای سنگ است نمیشکند. اینا را راه نتین، نگذارین. همون زنی که هست بیرون ایستد، داملا موعظه کند پیش از نکاح کردن. این از قاعده نکاح. بعضی پیشوای ما بیچاره همون چشمش چار است که همون چینی را یا که متریال یا چند سوایه میدهند. السلام علیکم داملای شیرین زبان. حاجی میرزا، من از شما التماس میکنم درباره بعض مسلمان هایی که خود را در زیر لقاب حاجی رفتارهای غیر مسلمانی میکنند و دین اسلام به نام حاجیگی را پس میزنند کمی سخن کنید. در محله ما حاجی زیست میکند، زندگی میکند که به زنهای مردم هوسخوری کرده، به آنها نیتش بد هست. حتی به دختر عمکش چندین مراتبه خواست است تجاوز کند. این بدبخت در سن 4 ماهگیش مدت 3 ماه از زن عمکش شیر خوردگی است. یعنی همین حاجی در سن تا 2.5 سالگی اگر کدام ما و شما از کدام زنی که اگر شیر خورده باشیم، ما فرزند وی حساب میکنیم، دخترهای وی خواهر ما و شما حساب میکنند. یعنی این بدبخت حاجی همین 4 ماه در 4 ماهگی شیر خوردگی بوده است. با به دختر عمکش نیت تجاوز داشته است که این خواهر او حساب میخورد و امروز میخواهد که با خواهر خودش زنا کند. ما نسبت این کارهایش او را در مسجد محله خودمان محاکمه کردیم، اما شخص پیدا نشد که او را به این کارهایش سرزنش کند. من شخصا وی را از مسجد پیش کرده گفتم که تو دیگر به اینجا نیا. روز دیگر در همین محله یک باره 2 جنازه شد و همان بدبخت در هر 2 جنازه با سری بلند اشتراک کرد، گویا یگان گپ نگذشته باشد. به مسجد آمدن را دوام داده ایستاده است. نه ملا امام نه دیگران او را گپی نمیزنند، چون که از وی میترسند. از شما داملای محترم خواهش میکنم که فکر و عقیده خودتان را در همین نماز جمعه آشکارا نسبت رفتار این حاجی بیان کنید. با احترام، یکی از مخلصان اشهدی شما. البته وقتی کلمه حاجی چی کلمه زیبایی هست، چی کلمه قیمتی هست
که پیشینی های ما و شما برای این عنوان حاجگی را گرفتند چه زحمت ها داشتند، لیکن به این روزی خیلی و خیلی پر اجر و به این نیت خیلی نیک بیچاره ها میسر نشدند. لکن صد افسوس که امروز بعد از افلاس ها رفته حج میکنند، باز آمده به این کارها وقتی که دست میزنند اینجا تمام حاجی ها بدنام میشوند. من بسیار دوست می‌دارم که کسی حج رود که به قدر حج می‌رسیدگی باشد، کسی حج رود که از تاریخ اسلام آگاه باشد. وقتی رفته خانه کعبه را بیند دل او ریشش پاره شود. حضرت سعدی میگوید به طواف خانه رفتم به کعبه رحم ندادند که برون در چی کردی که درون خانه آیی. من وقتی خانه کعبه رفتم خانه کعبه مرا نگذاشتن که خانه کعبه درآیم. برای چی؟ برای تو چگونه مسلمان هستی، چی خدمت در اسلام کردی که امروز طواف زیارت کعبه آمدی. هیچ سیقل نکو نتواند کرد، خدا رحمت کند سعدی را، هیچ سیقل نکو نتواند کرد آهنی را که بدگوهر باشد. چون بود اصل جوهری قابل تربیت را در او اثر باشد. سگ به دریای هفتگانه بشو چون که تر شد پلیدتر باشد. خر عیسی گر برش به مکه گرچه آید هنوز خر باشد. عاقلان این سخن نکو دانند زاده خر همیشه خر باشد. این البته زاده خر است، این بدبخت است اون کسی که به این کار البته چنگ بزند. پیغمبر خدا میگوید من زنا بامرأة كانت متزوجة كان عليها وعليه في القبر نصف عذاب هذه الامه. بسیار حدیث وعیدی سخت است. کدام مرد یا کدام زنی که شوهر دارد یا کدام مردی که زن دارد باز با این قانع نمیشوند، چشم به خانه یک مرد دیگر میزنند یا با یک زن دیگر میخواهند تجاوز کنند، بر این زن و بر این مرد نصف عذاب تمام امت در قبر بالا اینها میآید. باور که ما طاقت یک عذاب قبر خودمان نداریم. اگر در روی دنیا 1.5 میلیارد مسلمان باشد، بالای این دو بدبخت، این حاجی و این بگیم این که اون بیچاره زن عمکش گناه ندارد، زیرا این کار این حاجی بدبخت کرده است. بالای همین حاجی نصف عذاب اگر 1.5 میلیارد تقسیم کنین شما، نصف عذاب همه همین بالای همین است در داخل قبر. اذا دنا الرجل خرج منه الایمان کان علیه کالظلة. پیغمبر گفت وقتی که کدام شما نیت زنا کردین یا میخواهین زنا کنین، همون زمان ایمان شما در بالای سر شما میبراید، در وجود شما دیگر ایمان نیست. لا یزنی الزانی حین یزنی و هو مؤمن. این پیغمبر سؤالش است. وقتی زناکار زنا میکند وای در حالت زنا یا در نیت زنا وای باز مسلمان است؟ نه، مسلمان نیست. گفتم پیغمبر زناکار مسلمان نیست. اگر من از تفسیر قرطبی برای شما بیان کنم، صاحب تفسیر قرطبی میگوید کدام مرد زنا کرد یا نیت زنا کرد وای زنش طلاق میشود. این صاحب تفسیر قرطبی میگوید. از این خاطر این کسی که این کار کرده است، اگر از روی جهل بود، از روی نافهمی بود، اگر در بین مردم و تنهایی به سوی خدا توبه کند و گوید که دیگر این عمل زشت از من صادر نمی شود، این حالت ده شاید که خدا وی بخشد. و تمام مردم هم در این حالت وقتی وی توبه میکند، تضرع میکند، میگوید که این از سهو از خطا شد، وی را دیگر کاردار نشود. وی را گذارند که در مسجد نماز خواند، بگذارد که دوام نماز شد، چکار کند؟ دوام دهد. این است توصیه اسلام. السلام علیکم داملای شیرین سخن. آتای من، پدری من در دوشنبه کار میکند.
در یک ماه یک بار می آید، باز می رود. من فرزند کلانی خانه هستم، ما یک همسایه داریم، می آید می رود، همسایه نزدیک است، اما همسایه فساد است. اما مرا دلم نمی کشد حتی مادر من گپ زند. من چند بار همراه او جنجال کردم، اما او بی‌آر است. با خانه ما می آید. هر روز او را من می بینم، در غضب می آیم، اما همسایه دیگرمان می آید، من خرسند می شوم. من خرسند می شوم. در این کار چی گفتنی؟ داملای شیرین سخن، درست جواب دهید. یعنی شکایت این دادر این بود است که پدرش در دوشنبه کار میکند، در یک ماه یک بار خانه می آمده است و با کدام مرد فاسد یا فساد یا بدبخت است خانه همینها می آمده است در حالت نبودن پدر این. و این جوان میگوید من غضبناک میشوم، چندین بار جنجال ها کردم، تا حال جنجال من هیچ تأثیر و فایده ندارد، این مرد رفته می آید. یعنی حکم اسلام در این چی هست؟ اولا در این کار باید مادر شما اصلاح شود. وقتی تو نمیخواهی باید مادر تو هم نخواهد آمدن اون مرد در نبودن پدر شما. این لکم علی نسائکم حق ولنسائکم علیکم حقا. پیغمبر خدا گفتند ای مردها شما بالای زنها حق دارین و زنها بالای شما حق دارند. فحقكم علیهن، حق مردها بالای زنها چیست؟ پیغمبر میگوید ان لا یوتئن فروشکم من تکرهون ولا یأذن فی بیوتکم لمن تکرهون. پیغمبر گفتن وقتی شوهر نباشد باید که این مرد خانه زنی به شوهر داخل نشود. حق زن میگوید این است، یعنی حق مردها بالای زن این است که در نبودن شوهر هیچ مرد را در خانه خود راه ندهند. در کرپچه و در بالشت و در خانه که مثال شوهری تو می نشیند یا همون خانه در داخل خانه تو باید در نبودن شوهری تو، پیغمبر خدا میگوید باید هیچ مرد داخل نشود. این یک علامت بدبختی است که وقتی ما و شما خانه یک برادر می رویم و نگاه میکنیم که فقط زنی وی است، شوهری او بیرون است، خواه در دوشنبه است، خواه در رسی است، خواه در شهر است، ما حق نداریم که اون خانه در مهمان شویم. مادام این نیست ما باید که از فتنه خودمان دور بگیریم. زیرا پیغمبر خدا را به این حدیث ها را چی میگوید؟ ما خلا رجل بامرأة الا کان الشیطان ثالثهما. من گفته است پیغمبر خدا به شما خبر میدهم که وقتی که یک مرد با یک زن در یک جا نشست حتمی سیوم اینها شیطان می شود. یعنی زن وقتی با یک زنی بیگانه تو در یک خانه تنها می نشینی حتمی شیطان در بین شما داخل می شود و شما عاقبت یک کار بی ترتیبی را انجام می دهید. باید که مرد خانه زنی به شوهر یا شوهرش در سفر بودگی حق ندارد که مهمان شود. در دیگر حدیث پیغمبر خدا میگوید من قعد علی فراش مغیبت حید الله له ثعبانا یوم القیامت. کدام مردی که از نبودن شوهر همسایه استفاده میبرد و شوهر او را دور میبیند و به خانه او داخل میشود به نیت تجاوز یا با نیت بده، قیض الله له ثعبانا یوم القیامت. پیغمبر خدا گفت این بدبخت روز قیامت گرفتار عذاب مار عفی میگیم. همون مار عفی، همون مار خیلی کلانی که هست، انا همین گونه طایفه مردها در عذاب اینها روز قیامت چی میشوند؟ گرفتار میشوند. به نهایت خوب میشود. حتی در قرآن سوره نور
اگر شما نظر کنین آیت‌های 28 وی 27 وی برای ما و شما خبر می‌دهد که این وقتی که شما کدام خانه می روید اولا اجازت گیرید. ببین امروز همون گاوهای بشاخوان بسیار است بین ما و شما، دیگر نه دروازه را تق تق دارن نه صدا دارن، راست به همون خانه چکار میکنن؟ حرکت میکنن. همین آیت های 27 و 28 سوره نور وقتی میگه یک زن پیش پیغمبر خدا آمد و گفت ای پیغمبر خدا، من در خانه خواب هستم و خانه مرا مردها کشاده میکنند، راست به خانه من داخل میشوند، این کار برای من بسیار نفرت آور است، علاجش چیست؟ همین زمان همین آیت فرامد. خداوند روان کرد آیت را که بر تمام مردها و زنها خبر دهند که خانه کدام مسلمانی که مهمان میشوند خبرگیری میروند، چه حاجتی که دارند باید که چکار کنند؟ رخصت گیرند، باید که خانه‌دار را فریاد کنند. اگر خانه‌دار فریاد زد و گفت مرحمت داخل شود میگوید. من تفسیر همون سوره را برای شما گفته ایستادم. و الا اگر گوید که پس گرد، خدا میگوید که اگر مبادای از خانه گفتن که پس گرد میگوید. شما حق ندارین که خانه هر آدم به اجازت داخل شوین. خانه هایی که امروز زنگوله دارن، زنگ دارن، همون خودش رخصت است. و یا وقتی که زیر میکنین خانه‌دار درکدار کی شد، همین خودش رخصت است. در تفسیرها میگوید که وقتی شما خانه دا که داخل شدین السلام علیکم گفته داخل شوین تا که صدای تر همون خانه‌دار شنود، یا فلانی گفته یا صاحب خانه گفته فریاد زنین، یک بار خانه مسلمان دا داخل نشوین. حتی در بعض حدیث ها آمده است که اگر کسی در خانه شما به اجازت داخل می شود، یک بار چشم تو به او می چسبد، حق داری که چشم وی بکپانی. در اسلام گفته است چرا جزای نیست. وقتم تمام شد. السلام علیکم داملای محترم. بعد سلام و ستایش به اندازه خداوند مهربان به شما و به تمام نمازگزاران عالم اسلام، تن صحت و خاطر جمع، ایمان کامل و عمل صالح خواهانم و از درگاه وسیع یزدان پاک مغفرت گناه شما و جمیع مسلمین را طلبگارم. ثانیاً از شما داملای عزیز خواهش دارم که در همین جمعه برای پدر و مادر رنجور من، مخصوصاً برای پدرم که در حالت وزمین بیماری فلج قرار دارد و زبانش از گفتار باز مانده است، دست دعا برداشته از درگاه الهی شفای آن و مغفرت گناهش را طلب نمایید. برای دعای خیر و شما قبلا سپاس گزارم با احترام صمیمی. برادر عزیز این طلب کردن که در حق پدر و مادرش دعا کنیم و پدرشان یعنی بیماری فلج گرفتار بوده است. خدای مهربان دردهنده هم خودت هستی، شفا دهنده هم خودت هستی. خدای مهربان این پدری که به این بیماری مبتلا شده است، به حرمت این روز جمعه، به حرمت تمام این مسلمین، خدای مهربان شفای کامل و شفای عاجل نصیبش بگردان و تمام گناهاش خدای مهربان مغفرت بگردان. و بچه بابای حاجی زینالدین هم که پدرشان از این محله هست، گذشتگی هستند، از ما طلب دعا کردند. خداوند روحش شاد، قبرش را خدای مهربان پر نور بگرداند و فرزنداش خدا عمر دراز و تن صحت نصیب بگرداند. و جمیع بیماری هایی که از ما و شما هستند خدای مهربان به حرمت این روز جمعه، چه در این جمعیت ما باشند، چه در بیمارخانه ها، چه در خانه ها باشند، خدای شفای کامل و شفای عاجل نصیبشان بگردانی. آمین یا رب العالمین. انشاءالله سوال های باقی را سوال های یعنی باز هست در خانه و باز نزد من کمی باقی ماندن. انشاءالله این سوال ها باور کنید بسیار مفید است برای ما و شما، بسیار لازم است. وقتی جواب اینها را شما میشنوین، جواب اینها را میگیرین، باید که از پی عمل شوین، باید که کاری کنین که عملی شود. اینها چیزهایی که من برای شما میگویم، چیزهایی که من برای شما میخوانم، قسم به خدا اولا از روی مهربانی و شفقت است، از روی دلسوزی است.
و دیگرش همش آیت قرآن است، همش احادیث های پیغمبر است. هیچ کدام این ساخته من نیست، هیچ کدام این فکری من هم نیست. من نه ساخته دارم باور کنم، نه قدرتی حتی به همین قیاس و به عقل دارم. آنچه که برای شما میگویم این خبر از خدای شماست، از پیغمبر شماست. اگر شما خواهید که یعنی عاقبت شما با خیر باشد، اگر شما خواهید که همین عزتی که از اسلام دارین نزد پیغمبر شما باقی ماند، در قیامت باقی ماند، این گفته ها در شما عمل کنید. ان شاء الله شما هم در دنیا هم در آخرت سرفراز میشوید و خیر احسان هایی که الحال نزد ما هست و خیر احسان هایی که برادرها در صندوق خیریه میکنند، هر هفته کرده ایستادند که همه اونها باز در همین آبادی مسجد ما و شما صرف میشوند. خدای مهربان این خیر احسان ها را به درگاهت مقبول بگردان و دولت این برادرها را خدای مهربان باز هم زیادر بگردان و توفیقشان را رفیق بگردان و از جمیع تهمت ها و آفت ها خدایا در حفظ امانت نگه بدار. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. جمعه آینده خدا خواسته